بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله رب العالمین و العاقبة للمتقین و الصلاة و السلام علی رسول الله محمد و علی آله و صحبه اجمعین. سلام و رحمت و برکات الهی بر شما بینندگان عزیز و بزرگواری که برنامه شقایق رو برای مشاهده و تماشا انتخاب فرمودید. امیدوارم آنچه که در این برنامه تقدیم حضور شما بزرگواران میشه مورد توجه شما عزیزان قرار بگیره. قبل از این از الله متعال خواهانم که این رو در میزان حسنات گوینده و بیننده و شنونده قرار بده. ازتون دعوت میکنم که با ما همراه باشید. میخوام در ادامه سلسله مباحثی که در قسمت‌های گذشته برنامه شقایق بهش پرداختیم نگاهی داشته باشیم به نقش و اهمیت اخلاق در نظام خانوادگی، موضوعی که هم آیات و احادیث عام و فراگیر در رابطه با اخلاق برش تاکید میکنه و در چارچوب نظام خانوادگی میگنجه و این حقیقت رو فراروی ما قرار میده که باید اخلاق رو مورد توجه قرار بدیم و به ارزش‌های اخلاقی در نظام خانوادگی عمل بکنیم که این مرتبط با اون مجموعه مباحثی است که به صورت کلی، عمومی و فراگیر اومده و هم اون دسته از آیات و احادیثی که به طور خاص و ویژه در رابطه با نظام خانوادگی ذکر شد. چون خانواده جدایی از انسان نیست، چون خانواده جدایی از فرد نیست، چون خانواده و نظام خانوادگی جدای از جامعه و مجموعه انسانی که درش زیست میکنیم نیست و این برمیگرده به وضعیت و ساختار زندگانی یکایک افراد بشر که انسان به عنوان یک فرد از خانه و خانواده جدا نیست. پیشتر به اینجا رسیدیم که مجموعه ارزش‌های اخلاقی که در قرآن کریم و احادیث نبوی مورد تاکید قرار میگیره اهمیت و جایگاه خودش رو در نظام خانوادگی هم به طور خاص و ویژه‌ای داره و معنا نداره که انسان مسلمان، ما داریم درباره اخلاق اسلامی سخن میگیم، انسان مسلمان در چارچوب و مجموعه کاری خودش در نظام اجتماعی که درش زندگی میکنه، کار میکنه، اشتغال داره، صاحب اخلاق خوب و پسندیده باشه، اما این اخلاق خوب و پسندیده رو هنگام ورود به خونش دم در رها بکنه و در خانه و در نظام خانوادگی با اعضای خانواده ترشرو باشه و اهل انفاق و بخشش نباشه. بزرگترین انفاق و بخشش اونی هست که انسان اون رو تقدیم بکنه به عزیزان و نزدیکترین افراد خودش و به همین خاطر هم هست که در فقه اسلامی زکات که جدا کردن ناپاکی ها از اموال هست به کسانی غیر از نزدیکترین افراد فرد زکات دهنده تعلق میگیره، چون این موضوع یک مسئولیت اخلاقی است. یعنی فرد فراتر از چارچوب زکات مسئولیت اخلاقی داره درباره پدر و مادر، درباره همسر و درباره فرزندان و دیگرانی که درباره اونها مسئول هست و تحت سرپرستی او هستند. الله متعال فراخوان داده به این که به سوی مغفرت و آمرزشی از سوی او بشتابیم، فراخوان داده، دعوت داده، دستور داده، فرمان داده که سارعوا، بشتابید به سوی بهشتی که پهنای اون آسمان ها و زمین هست. برای متقین تدارک دیده شده. حال که برای متقین تدارک دیده شده، صفات و ویژگی های اونها بیان میشه. الذین ينفقون فی السراء و الضراء، کسانی که در خوشی ها و ناخوشی ها انفاق میکنن. فرد مسئولیت داره که حد متوسط و ضروری و نیازها و نیازمندی‌های خانواده خودش رو تأمین میکنه. لذا تأمین نیازمندی‌های خانواده در معنا و مفهوم این آیه می گنجه و انسان مسلمان نمیتونه ایمانش کامل باشه، نمیتونه تقواش کامل باشه و نمیتونه در مسیر تقوا باشه و در این حال خرج و نفقه خانواده‌اش رو نده، بلکه مسئولیت داره در حد توان خودش. هر کسی در حد وسعتی که داره
نیازمندی‌های خانواده خودش رو تأمین بکنه و تأمین نیازمندی‌های خانواده به عنوان یک واجب شرعی بر عهده سرپرست و مرد خانواده هست. در ادامه میاد والکاظمین الغیظ، کسانی که خشم خودشون رو فرو می‌ریزن. آیا یک انسان متقی فقط در تعامل با مردم، در تعامل با عموم مردم خشم خودش رو فرو می‌ریزه؟ تقوای اون جایی کامل میشه که در نظام خانوادگی هم اگر اسباب و عواملی موجب خشم او شد، اگر رفتاری از همسرش، اگر رفتاری از فرزندش، اگر رفتاری از یکی از اعضای خانوادهش سر زد که براش خوشایند نبود و موجب خشم و عصبانیتش شد، این خشم و عصبانیت رو در خودش فرو ببره و با کظم غیظ در رابطه با افراد خانوادهش اخلاق خوب و پسندیده رو از خودش نشون بده. و همین هست، این چنین روی کردی هست، این چنین اخلاق پسندیده‌ای هست که هم از بروز مشکلات در نظام خانوادگی جلوگیری میکنه و هم در شرایطی که مشکلاتی در نظام خانوادگی پیش اومد با این رفتار خوب و پسندیده میتونه حلش بکنه. اما اگر یکی از اعضای خانواده اسباب خشم و عصبانیت فردی دیگر از اعضای خانواده رو فراهم کرد و او در نقطه مقابل از در خشم و عصبانیت و سر و صدا و هیاهو وارد شد، جنجال و هیاهو شدت بیشتری میگیره و چه بسا نظام خانوادگی رو با چالش‌های جدی مواجه میکنه. لذا اگر کظم غیظ و فرو خوردن خشم به عنوان یک ارزش اخلاقی و به عنوان صفت و ویژگی از آن متقین در قرآن کریم مورد تاکید قرار گرفته که راه رسیدن به بهشت رو براشون هموار میکنه، قطعاً و بدون شک این موضوع، این ارزش اخلاقی، این مسئله یعنی کظم غیظ به عنوان یک ارزش اخلاقی در نظام خانوادگی از اهمیت خاص و ویژه‌ای برخوردار هست با همون دو نقش اساسی و تاثیرگذار کلی که ذکر کردیم. یا در ادامه آیه الله متعال می‌فرماید والعافین عن الناس، کسانی که از مردم در می‌گذرند. عفو و گذشت از خطاهای دیگران از جمله صفات و ویژگی‌های اهل تقواست که در مسیر بهشت حرکت می‌کنند. اما چطوره که یه فرد در نظام اجتماعی از خطای دیگران میگذره که این خیلی خوب هست، از جمله در همین آیه مورد تاکید قرار گرفته، اما در برخورد با اعضای خانواده‌اش شدید هست، حاضر نیست از خطای اونها بگذره. البته از یاد نبریم که عفو گذشت باید با اصلاح همراه باشه و به خصوص در نظام خانوادگی اگر فردی از افراد خانواده دچار خطایی شد، دو اقدام اساسی و مهم در عرصه راهنمودهای قرآنی و نبوی تحت عنوان یک ارزش اخلاقی با عنوان عفو گذشت مورد تاکید قرار میگیره که یکیش همین عفو گذشت هست و نکته دیگر اصلاح تربیتی است. در جامعه هم همین گونه است. اگر کسی در جامعه رفتار زشت و ناپسندی ازش سر زد که مرتبط با حق و حقوق ما میشد، یک ازش میگذریم، عفو و گذشت رو پیشه میکنیم که در اسلام، قرآن و سنت رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم مورد تاکید قرار میگیره. و دوم این که اصلاح میکنیم، بهش یادآوری میکنیم با اخلاق خوب، با روی گشاده، با فراخرویی و گشاده رویی که این کار، این رفتار، این گفتار اشتباه و نادرست هست، درستش اینه، با حکمت، آنچنان که این موضوع در بحث امر به معروف و نهی از منکر میگنجه. در نظام خانوادگی هم همین گونه است که اگر فردی از افراد خانواده دچار اشتباهی شد، اشتباهی ازش سر زد، یک میبخشیمش، ازش میگذریم و دوم این که اصلاح میکنیم و چه بسا این اصلاح و اصلاح تربیتی در نظام خانوادگی از اهمیت بیشتری برخوردار میشه و این یک قاعده و دستور کلی است. فمن عفا و اصلح، کسی که عفو و گذشت پیشه بکنه و اصلاح بکنه، یعنی اشتباهی رو که صورت گرفته اصلاح بکنه، گفتار نادرستی رو که فرد بر زبان آورده این رو اصلاح بکنه، درست رو بهش معرفی بکنه. خب این در نظام خانوادگی به عنوان یک ارزش اخلاقی مورد تاکید قرار میگیره و کمک میکنه به این که ارزش‌های اخلاقی در نظام خانوادگی نهادینه بشه،
کاستی ها و نواقص اخلاقی یا اون مسائلی که در رویکرد اخلاقی فرد به عنوان یک نقص، به عنوان یک رویکرد زشت و ناپسند در مواردی نمایان میشه، از او زدوده بشه و در مسیر اصلاح گام برداره. رسول خدا صلی الله علیه و آله و صحبه اجمعین برخی از ویژگی‌های ایمانی رو با تعابیری دقیق جزو مستلزمات ایمانی فرد برشمردند و در حقیقت این ویژگی‌های اخلاقی است، برمیگرده به اخلاق فرد. میدونیم که در تعریف ایمان از عمل جدا نیست و اخلاق رویکرد رفتاری ماست، منشی است که در رفتار ما بنابر انگیزه‌های درونی و تربیتی و عوامل اثرگذار بیرونی و پیرامونی نمایان میشه و این آداب، این منش و این رویکردهای رفتاری، این رویکردهای گفتاری و به طور کلی اخلاق و منشی که در زندگی ما وجود داره، ارزش‌های اون، مکارم اون به عنوان مستلزمات ایمانی جزو ایمان خوب و کامل فرد شمرده میشه. من مثالی رو اینجا از احادیث رسول خدا صلی الله علیه و آله و صحبه اجمعین عرض بکنم. رسول خدا صلی الله علیه و آله و صحبه اجمعین فرمودند: من حسن اسلام المرء ترک ما لا یعنی. از خوبی اسلام، تدین و دینداری فرد اینه که بنابر ارزش‌های اسلامی، بنابر راهنمودهای خود ایشون، بنابر راهنمودهای قرآنی، اون چیزی رو که فایده‌ای درش نیست اون رو ترک بکنه. کارهای بیهوده رو، لغویات رو ترک کنه. اونی که کاری که برای دنیا و آخرتش هیچ نفعی نداره ترک کنه. این رو ما در قرآن کریم هم به عنوان یک ارزش اخلاقی و یک صفت و ویژگی اساسی برای اهل ایمان در ابتدای سوره مؤمنون می‌بینیم. کسانی که از لغو رویگردان هستند، حرف بیخود، حرف الکی، حرف بی اساس، حرف بیهوده بر زبان نمیارن، سخن بیهوده نمیگن، کار بیهوده انجام نمیدن. بیهوده گویی و بیهوده کاری در گفتار و کردار اینچنین افرادی نیست. در نظام خانوادگی هم همینه. ما در نظام خانوادگی، در نظام اجتماعی خودمون ارزش‌هایی داریم که تحت عنوان یه سری سرگرمی‌های خوب و پسندیده مورد تاکید قرار میگیره و این اساساً از نیاز و علاقمندی‌های فطری و درونی انسان هست. در نظام خانوادگی هم همین هست. بسیاری از لذت‌جویی‌های مشروع برمیگرده پاسخگویی به همین نیاز فطری و درونی که در ما هست. اما آنچه که در رفتار انسان مسلمان بسیار حائز اهمیته، چه در تعامل با سایر افراد جامعه و چه در تعامل با اعضای خانواده‌اش، اون چی رو که بیهوده هست، اون چی رو که نفعی برای دنیا و آخرت فرد نداره، اون رو رها بکنه، یا در رابطه حتی سرگرمی ها و مسائلی که نوعی پاسخگویی به نیازهای عاطفی و درونی انسان هست، اون رو در حد و حدود شرع قرار بده و از اسراف و زیاده کاری در این کارها و مشغول شدن به سرگرمی ها، ولو این که در ذات خودش جایز هست، در ذات خودش پاسخگویی به نیازهای فطری است، اون رو ترک بکنه. و این اهمیت توجه به ارزش وقت رو میرسونه، هم در تعامل با افراد دیگر جامعه ارزش وقت خودمون رو بدونیم، وقت خودمون رو تلف نکنیم، و هم در رابطه با خانواده، به خصوص با مسئولیت خاص و ویژه‌ای که در رابطه با خانواده داریم. خوبه که انسان دقایقی رو، ساعتی از زندگی شبانه روزی خودش رو به سرگرمی خوب و مشروع و پسندیده با خانواده خودش سپری بکنه. یک برنامه مفید و سازنده تلویزیونی رو به اتفاق اعضای خانواده ببینه. اما اگر این از حد بگذره، به چند ساعت در روز برسه و چند ساعت از وقت ارزشمند انسان رو بگیره، یا مثلا در این شبکه‌های اجتماعی و فضای مجازی که هم فواید خودش رو داره، هم یه سری چالش‌ها و آسیب‌های خودش رو داره، اعضای خانواده درش غرق بشن، ببینیم که همه در خونه نشسته هستن و هر کسی گوشی رو در دست داره و مشغول هست در یک فضای مجازی، فضای طبیعی و فضای مهم و ارزشمند مثل فضای خانوادگی رو رها کرده و با یک دوست در فضای مجازی و یا با یک سرگرمی در فضای مجازی سرگرم و مشغول شده و از سخنگویی
و سخن گفتن با اعضای خانواده خودش رو محروم کرده و خانواده‌اش رو هم محروم کرده. اینجاست که دیگه آنچه رو که میتونه مفید باشه ما تبدیل کردیم به یک سری چالش‌ها و آسیب‌ها و مسائلی که واقعاً هزینه گذار بوده برای بسیاری از دولت‌ها، برای اینکه به این موضوع به عنوان یک آسیب اجتماعی نگاه میشه که نقش منفی خودش رو در بسیاری از جوامع گذاشته. خب این نباید در نظام خانوادگی مورد غفلت قرار بگیره، بلکه ارزش وقت خودمون رو بدونیم، از کارهای لغو، بی اساس یا بی فایده‌ای که نفعی برای دنیا و آخرتمون نداره دوری بکنیم. یا رسول خدا صلی الله علیه و آله و صحبه اجمعین در حدیثی دیگر مجموعی از خلقیات و یا رویکردهای اخلاقی و مسائل رو ذکر کردن که نمیتونه صفت و ویژگی مؤمن باشه. رسول خدا صلی الله علیه و آله و صحبه اجمعین فرمودند لیس المؤمن بالطعان ولا لعان ولا فاحش ولا بذیء. مؤمن طعنه‌جو نیست، لعنت کننده نیست، فحش دهنده نیست، کجدهنی نمیکنه یا دهنکجی نمیکنه، بددهنی نمیکنه، حرف زشت و ناپسند بر زبان نمیاره، کار زشت و ناپسند انجام نمیده. این صفت و ویژگی مؤمنه که از لعن و طعن و خردگیری و عیبجویی و فحش و بدگفتاری و بدکلامی و گفتار زشت و ناپسند و کردار زشت و ناپسند دوری میکنه. بددهن نیست، کلمات خوب و پسندیده بر زبانش میاد. این عام و فراگیر هست در تمام ابعاد زندگی انسان. اما همین راهنمود رسول خدا صلی الله علیه و آله و صحبه اجمعین در رابطه با نظام خانوادگی از اهمیت خاص و ویژه‌ای برخوردار میشه. من در محیط جامعه حرف بد بر زبان نیارم که درباره من قضاوت بد نشه، اما در نظام خانوادگی خودم به راحتی کلمات زشت و ناپسندی رو که شایسته هیچ انسانی نیست نثار همسرم بکنم، نثار فرزندم بکنم. این نمیتونه صفت و ویژگی انسان مؤمن باشه. انسان مؤمن خردگیری نمیکنه، طعنه‌جویی نمیکنه، طعنه نمیزنه، لعن و نفرین نمیکنه. اینجاست که رسول خدا صلی الله علیه و آله و صحبه اجمعین از یکی از اسباب و عوامل گرفتار شدن به عذاب الهی خبر دادن و اون اینی که انسان نافرمانی بکنه نسبت به سرپرست خانواده خودش و همین هست که این ناسپاسی میتونه در ناسزاگویی باشه، در گفتن کلمات زشت و ناپسند باشه. لذا ما برای اینکه اخلاق خوب و پسندیده رو در خانواده خودمون نادیده بکنیم، هم باید ارزش‌های اخلاقی رو بشناسیم و بهش عمل بکنیم، در شناخت اون و عمل به اون کوشا باشیم و هم رذایل اخلاقی رو و از رذایل اخلاقی دوری بکنیم تا نظام خانوادگی ما یک نظام خانوادگی آراسته به ارزش‌های اخلاقی و دور از رذایل اخلاقی باشه. این چنین خانواده خوب، خوشبخت و سعادتمندی رو برای کیایی که شما بزرگواران از الله متعال مسئلت دارم. در حفظ و پناه او تعالی باشید. الله نگهدارتون.